که خواست مرگم راستی یا کمان شاه بیرحم و صفاک سرداری به نام هارپاک سرپیچی کردش از آستیا به چوپانی به نام مرداد این وظیفه تلخ و داد زن چوپان تا شنید ماجرا گفت ما نباید کنیم این خطا این کودک معجزه است از خدا جای فرزند مردم کرده عطا از آن روز من شدم فرزندشان مشهور به کوروش پسر چوپان روزی بازی کردیم با کودکان در بازی من شدم شاهشان تا که پسری از امیر زادگان سرپیچی کردش از فرمان درس عبرتی دادم نشان که به پدرش گفت گریه کنان پدرش بود از سرداران به نام در محضر آستیاک شاه ایران شکایت کرد از کوروش جوان شاه گفت که ای پسر جوان چرا کردی جسارتی چنان گفتم حق بده شاه شاهان من شدم چون شما سلطان اطاعت نکردش از فرمان شاه با گوش دادن به سخنان با خود گفت که این حرفای گران نباشد از زبان گدازادگان مگر آن که باشد از تبار بزرگ